سلام بچه ها، امیدوارم که خوب باشید. بریم اطراف بازار وکیل رو بهتون نشون بدم. یک فضای سنتی و پر رفت و آمد. اول نداره کیلو 70 تومن. واگذار کرد اینو به واگذار کرد. اینو داره احتمال. تو جوری پول در دوباره خودم میخوام نسکافه قهوه خلیان دیگری آخرش هم میگیریم میزنیم شما. ولی بهش خراسان یا مثلا ولی به خود قیمتی میزنی می‌کنن جان آقای خراسان رضوی گردن شده مثلا
اینجا هم حمام وکیل هست که مربوط به دوره زندیه هست و میتونید ویدیوشو توی کانال ببینید. روی این فرش هم تمامی آثار تاریخی و باستانی شهر شیراز رو به نمایش گذاشته، مثل آرامگاه حافظ و آرامگاه سعدی و بقیه جاهای دیدنی شهر شیراز. اینجا هم مسجد وکیل شیراز هست که مربوط به زمان زندیه هست و میتونید ویدیوشو توی کانال ببینید. نه